خورشید و رو گل دعوت کردم، با فوق ایدیهم بیعت کردم، با فوق ایدیهم. حواسا با منه. دنیا ببینه کی جانشینه، دنیا ببینه کی جانشینه. من کنت مولا فهذا علی المولا، من کنت مولا. اگه قراره کف بزنی که اینطوری که نمیزنی که همه جواب بدن. خورشید و رو گل دعوت کردم، خورشید و رو گل دعوت کردم، فوق ایدیهم، با فوق ایدیهم بیعت کردم. خورشید و رو گل. شما میخواید بیعت کنید دست بیارید بالا. همه با فوق ایدیهم بیعت کردن. دنیا ببینه کی جانشینه، دنیا دست نزن کی جانشینه. من کنت مولا فهذا علی المولا، من کنت مولا فهذا علی المولا، من کنت مولا فهذا علی. دستات همه بیاد بالا بده. من کنت مولا، هر کی میخواد بیعت بکنه با مولا دستش بیاد بالا، ان شاءالله دست گره بخوره به دست مولا. فهذا علی المولا، خورشید و رو گل دعوت کردن، خورشید و رو گل دعوت کردن، با فوق ایدیهم بیعت کردن، با فوق ایدیهم بیعت کردن. دنیا ببینه کی جانش. 11 هجری آخرین حج پیامبر اسلام به جا آورد و همه کاروان ها بعد از اتمام حج به مناطق خودشون راه افتادن. این نکته بود که کاروان ها از مناطق مختلف از اینجا جدا می شدن، راه خودشون رو پیش می گرفتن. همه کاروان ها که اینجا رسیدن و این نکته است که راهش به مدینه هم میره، به جای دیگر هم میره. پیامبر اسلام به منادی خودشون گفتن که ندا بزنید که اینجا اتراق کنید، توقف کنید که ما میخوایم یک پیغام مهمی به شما برسانیم. همه مسلمان جمع شدن، آیه قرآن نازل شد. یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، که ای پیامبر اسلام اون چیزی که از پروردگارت بهت رسیده به مردم برسان. مردم را پیامبر اینجا جمع کرد، یک خطبه طویلی ایراد نمود، توضیح داد که اسلام چجوری به اینجا رسید، پیامبر اسلام چه مشکلاتی پشت سر گذاشت. موقعی که خطبهشون به اینجا رسید از مردم اقرار گرفتن که آیا من بر نفسهای شما، بر جانهای شما حکمرانی دارم یا ندارم؟ همه گفتن که بله یا رسول الله. اونجا بود پیامبر یک منبری داشت، از فلان شتر درست کرده بود، بالای اون منبر رفت، امام علی را بالا آورد، دست امام علی را به دست گرفت، بالا آورد و گفت
من کنت مولا فهذا علی المولا. هر کس که مولا او، من مولا او هستم، علی مولا او است. و خدایا کسی که علی را دوست داشته باشه او را دوست بدار و هر کس علی را یاری بنماید او را یاری بنما و هر کسی که از علی دوری بجوید از او دوری بجوید. و اینجا 3 روز مسلمان ها اتراق کردن و بعد از این خطبه غدیر پیامبر اسلام از مردم برای امیرالمومنین بیعت گرفت و هر کس که می آمد بیعت میکرد به امیرالمومنین خطاب میکرد با عنوان امیرالمومنین و همه مسلمان ها خلیفه اول دوم همشون تبریک گفتن به امیرالمومنین و همچنین به پیامبر اسلام. همین مکان بود که یک نفر بلند شد گفت که ای محمد تا هنوز گفتی نماز بخوان ما خواندیم، گفتی روزه بگیرید روزه گرفتیم، این حکمی که میدید پسر عمت میخوای خلیفه بسازید این از طرف خودت است طرف خدا. پیامبر گفت من تا هنوز هیچ چیزی از خودم نگفتم، هر دستوری که از خدا آمده به شما بازگو کردم. گفتی اگر از طرف خدا همینجا یک سنگی بیاد ما را بکشن. میگن که همینجا از آسمان همینجا یک سنگی آمد به سر او برخورد کرد و او هلاک گردید. قرآنشان سال سایل و عذاب واقع. پس این مقام خیلی مقام مهمیه، جایگاهی است که ولایت امیرالمومنین در این مقام اعلام شده و جایگاه این مقام و اهمیتش از بدر و احد و مقامات دیگر بیشتر است. از همین نکته اسلام ادامه پیدا کرد، ولایت ادامه پیدا کرد و دستور قرآن در این مقام به اجرا در آمد. خود خم غدیر در زبان عربی غدیر میگن یک جایی که آب گرد هم میاد، چون این منطقه حاصل خیز نیست، کمبود باران داره، کمبود آب داره. بعد به خاطر همین مردم هر موقع که باران می آمد یک جایی در نظر می گرفتن که اونجا آب باران گرد هم می آمد و مردم از اون استفاده می کردن و اونجا مردم اتراق می کردن. به خاطری که آب اونجا بوده مشکلی پیش نمی آمد از لحاظ آب و از لحاظ که بتونن از اون آب استفاده کنن. و این منطقه میگن اون زمان آب گرد هم آمده بود و اسم منطقه خم بود، یعنی منطقه ای که آب اونجا گرد هم آمده و منطقه مخصوص است که اسم کاملش اینطوری اون زمان گفته میشد خم غدیر. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد. همونطور که آقا فرمودن این آیه از سوره مائده هم که نازل شده در واقع آخرین آیاتیه که به پیامبر اکرم نازل شد که الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. پیغمبر اکرم میگه که امروز دین بر تو کامل کردم. آیات قبلش که هست میگه که پیغمبر از اون خطاب و اون پیامی را که به تو گفتم اگر که ابلاغش نکنی و ان لم تفعل فما بلغت رسالته. پیامبری که 23 سال 22 سال و نیم پیغمبریش را انجام داده، اون هم از زحمت کشیده، خدا بهش دستور میده که اگر ابلاغ ولایت امیرالمومنین را نکنی در واقع شما رسالتت را انجام ندادی. والله یعصمک من الناس. خدا تو را از شر مردم در امان میدارن. یعنی خدا به پیغمبر وعده میده، چون دوروبر پیغمبر کسانی بودن که حقد امیرالمومنین را داشتن و کسانی بودن که آقا امیرالمومنین را دوست نداشتن و میخواستن که به هر حال یک
نحوی این مقام و این منصب به اونا برسه. همونطور که در آیه‌ای که آقا امیرالمومنین در نماز زکات دادن، انگشترشان دادن، یک عده دیگه هم آمدن این درست کردن برای کسای دیگه. در واقع جعل احادیث یا جعل بعضی از اسناد که بعد از پیغمبر اکرم اتفاق افتاده، همه این مناطق و همه اون مکانهایی که مربوط به پیغمبر اکرم، مربوط به آقا امیرالمومنین، این کم کم محوش کردن. حتی جایگاهی که ولادت پیغمبر اکرم و جایگاهی که مثلا مال اهل بیت بوده، شما ببینید قبور ائمه بقیع، قبر عباس عموی پیغمبر حتی، و همه اینا را کم کم و آثار باستانی که در اینجا وجود داره همه یک جوری از بین دارن میبرن. اما خدا وعده داده که به پیغمبر اکرم که پیروزی و نصرت مال پیغمبره و هرچی هم که اینا خدعه بکنن و هرچی هم که بخوان محو بکنن آثار پیغمبر انشاءالله که نابود نمیشه و تا ابدالابد ادامه خواهد یافت. یکی از اونها همینه که او کسی که به پیغمبر گفت که پیغمبر ابتره، ابتر یعنی علیه بالله به حیوان دم بریده میگن و در یک عبارت مقطوع نسل، که پیغمبر گفت چون پسر نداره دیگه پیغمبر وقتی از دنیا بره نسل ازش باقی نمیمونه. خدای علی اعلی در قرآن میگه که پیغمبر، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانک هو الابتر. پیغمبر ما به تو خیر کثیر دادیم، بهترین رو دادیم، زهرای مرضیه رو به تو دادیم و برای این شتر نهر کن، قربانی کن، نماز بخوان. و اونهایی که به تو میگن ابتر، ان شانک هو الابتر، هر کی به تو میگه مقطوع نسله، در حقیقت خود اینا مقطوع نسله که همونطور هم شده. حالا شما ببین از نسل ابو سفیان کی باقی مانده؟ هیچ کی. به هر حال افکار و رفتار پیغمبر اکرم صلوات الله و سلام علیه و ائمه معصومین برای ما حجت و این جایگاه عظیمیه که صورت کوتاهی هم از آقا امیرالمومنین اون خانمی که عربی بلده یکم توصیف بدم. اوکی. هنا مكان خم غدير عندما رسول الله تمت وخلصت حجة الوداع كل القوافل والحملات جاءوا هناك لأن هناك كان نقطة متفرقة. من هنا من حجاج من مناطق مختلفة كانوا يتفرقون ويسافرون ويذهبون إلى مناطقهم. في هذا النقطة پیغمبر أوقف كل حجاج، وبعد وقوفهم قد جعل المنبر وصعد على المنبر مع أمير المؤمنين. وعندما رسول الله صعد على المنبر جاء آية الكريمة ونزلتها، نزل جل سبحانه أنزل هذا الآية يا أيها الرسول بلغ ما أنزل عليك من ربك. وبعد نزول هذا الآية رسول الله قال للحجاج الموجودين في هذا المقام ألست أولى من أنفسكم؟ وقالوا بلى. وعندما هم قالوا بلى قال رسول الله من كنت مولاه فهذا علي مولاه، اللهم وال من والاه وانصر من نصره واخذل من خذله. وبعد ذلك رسول الله أخذ من كل هذا المؤمنين والمؤمنات البيعة لأمير المؤمنين. وكثير من الناس قالوا مرحبا يا أمير المؤمنين، أصبحت مولانا ومولى كل المؤمنين. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. یک زیارت با آقا امیرالمومنین و عرض ادب میکنیم انشاءالله که از همه التماس دعا. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا امین الله فی ارضه و حجته علی عباده. السلام علیک یا امیر المؤمنین، اشهد انک جاهدت فی الله حق جهاده وعملت بكتابه واتبعت سنن نبيه
صلى الله عليه اللهم وآله صل على محمد وآل محمد. حتى دعاك الله إلى جواره فقبضك إليه باختياره والزم دعاءك الحجة مع ما لك من الحجج البالغة على جميع خلقه. اللهم فاجعل نفسي مطمئنة بقدرك راضية بقضائك معلقة بذكرك ودعائك ومحبتك وصفوة أوليائك محبوبة في أرضك وسمائك صابرة على نزول بلائك شاكرة لفواضل نعمائك ذاكرة لسوابق آلائك مشتاقة إلى فرحة لقائك متزودة للتقوى ليوم جزائك مستنة بسنن أوليائك مفارقة لأخلاق أعدائك مشغولة عن الدنيا بحمدك وثنائك. اللهم إن قلوب المخبتين إليك والها وسبل الراغبين إليك شارعا وأعلام القاصدين إليك واضحا وأفئدة العارفين منك فازعا وأصوات الداعين إليك صاعدا وأبواب الإجابة لهم مفتحا ودعوة من ناجاك مستجابا وتوبة من أناب إليك مقبولا وعبرة من بكى من خوفك مرحوما والإغاثة لمن استغاث بك موجودا والإعانة لمن استعان بك مبذولا وعداتك لعبادك منجزا وزلل من استقالك مقالا وأعمال العاملين لديك محفوظا وارزاقك إلى الخلائق من لدنك نازلا وعوائد المزيد إليهم واصلا وذنوب المستغفرين مغفورا وحوائج خلقك عندك مقضية وجوائز السائلين عندك مؤفرة وعوائد المزيد متواترة وموائد المستطعمين معدة ومنائل الظماء مترعة. اللهم فاستجب دعائي واقبل ثنائي واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين إنك ولي نعمائي ومنتهى مناي وغاية رجائي في منقلبي ومثواي. أنت إلهي وسيدي ومولاي اغفر لأوليائنا وكف عنا أعداءنا واشغلهم عن أذانا واظهر كلمة الحق واجعلها العليا وادهر كلمة الباطل واجعلها السفلى إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. دعای همه فرج را همه با هم زمزمه بکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمین. تعجیل در فرج آقا امام زمان، محسوب شدن جمع معذبان و انصاران حضرت، خوشنودی روح همه اموات در گذشتگان و نیابت از همهشان بر محمد و آل محمد صلوات. اللهم صل علی
بشینه دنیا ببینه کی جانشینه من کنت مولا فهذا علی مولا من کنت مولا فهذا علی مولا من کنت مولا فهذا علی مولا بگویید اهل بلا مبارک بگویید اهل بلا